یه فیلم که پر از کد و نشونه است و بدون فهم نمادهایی که بعضی از اونها قرنها قدمت دارن نمیتونیم بفهمیم خط سیر این فیلم چرا اینطوریه. آخه نوسفراتو و کلا خوناشام‌ها توی فرهنگ مسیحی کلی تاریخچه دارن و حالا این فیلم میخواد روایت جدیدی از اینها بسازه. با من همراه باشین که میخوام تو این ویدیو این کدها رو باز کنم. سلام، باعث افتخار منه که این ویدیو از کانال سینمازیست رو برای تماشا انتخاب کردین. توی سال 1922 یک نسخه آلمانی از داستان نوسفراتو ساخته شد به کارگردانی مورناو با اسم نوسفراتو سمفونی وحشت که یکی از آثار شاخص سینمای کلاسیک آلمانه. و حالا این نسخه آمریکایی نوسفراتو که توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ موشکافی دقیق این فیلم. I'm ready. به نور و رنگ این نماد دقت کنید. رنگ‌های گرم، نشانه‌هایی از آفتاب و نوری که گرما داره و سرزنده است. چیزهایی هم که اتفاق می‌افتن رنگ و بوی زندگی رو دارن. آغوش، بوسه، بازار روز و مهمونی. حالا اون نماها رو مقایسه کنیم با اینها. رنگ‌ها سردن و خورشید پشت ابرها رفته و یه چیزی هم تو حال و هوای اتفاقات تغییر کرده. تنهایی توماس، سردرگمی، گنگی اتفاقات و در نهایت تاریکی قصر کنت اورلاک. خیلی‌ها به توماس توصیه میکنن به این قصر وارد نشه، اما اون به طمع یک پول بزرگ به اینجا اومده که میتونه زندگی اون رو به یک شب از این رو به اون رو کنه. رنگ‌های سرد مخصوصاً آبی کنار رنگ زرد حسی از فساد و خرابی میدن، حسی از مرگ و اورلاک خود مرگه. تقابل اصلی توی این فیلم همینه. فیلم توی نماهای ابتداییش تضاد بین اونها رو به واسطه رنگ و نور به ما گفته. کشمکش همیشگی بین مرگ و زندگی. توی بخش بعد میخوام بگم که چطور این کشمکش با تقابل‌های مهم دیگه همراه میشه. قبل اینکه وارد بخش بعدی بشیم باید بگم توی این کانال من فیلم و سریال ها رو از منظری بررسی میکنم که بهمون کمک کنن جهانی رو که توش زندگی میکنیم بهتر درک کنیم. فیلم ها امروز یکی از رسانه های مهم اندیشیدن هستن و چون دارن به جهان ما شکل میدن، فهم این فیلم ها از این منظر به درک زندگی امروز کمک زیادی میکنه. پس میتونین کانال رو سابسکرایب کنین که به ویدیوهای بعدی و قبلی دسترسی داشته باشین. بریم برای ادامه. نوسفراتو. توی تصاویر چیزی که زیاد میبینیم بازی نور و تاریکیه، نور و سایه. به این تصاویر از توماس دقت کنین. هم حس گیر افتادن رو به خوبی منتقل میکنه، هم ترس، هم چیزی که بهش میگیم نیستی. سایه از جنس نیستیه، مثل وهم و خیال، چیزی که توی واقعیت نیست اما مثل چیزهای واقعی ترسناک میتونه باشه. چی توماس رو به این سفر کشونده؟ طمع برای چیزی که نیست، پول زیادی که نداره و برای به دست آوردنش باید تلاش زیاد بکنه. اما آقای ناک، صاحب اون بنگاه املاک، بهش میگه با یه سفر میتونی این پول زیاد رو به یک شب به دست بیاری. شعار آقای ناک چیه؟ تیکه کلامی که مدام از زبون اون میشنویم اینه که میگه این کار سرنوشته. با سرنوشت نمیشه جنگید. سرنوشت یعنی جبر، و چه جبری بالاتر از مرگ. مرگ برای همه مقدره. کسی از مرگ نمیتونه فرار بکنه. و دوباره میگم کنت اورلاک یا همون نوسفراتو خود مرگه. مرده‌ای هستش که میخواد با خوردن خون بقیه در شبها خودش رو جاویدان کنه. مرگی هست که میخواد جاودانه بشه. با چی؟ با شکست دادن زندگی. مرگی که به دنبال بی‌نهایته. خون توی فرهنگ مسیحی خیلی مهمه، چرا که توی شام آخر مسیح به حواریون میگه از شرابی بخورین که خون منه. برای همین خوردن شراب توی فرهنگ مسیحی در مراسمی مثل عشای ربانی چیزی هست مثل آب حیات، خوردن از چشمه زندگی. اما اینجا نوسفراتو با خوردن خون مردم مرگ رو اشاعه میده. توماس هم که میخواد موفقیت خارج از نوبت، موفقیت بیرون از اندازه داشته باشه، با اون سفر توی سپاه نوسفراتو قرار میگیره و بدون اینکه انتخابی داشته باشه قراردادی رو با اون امضا میکنه. چرا میگم بدون اختیار و انتخاب؟ چون هم ترس برش داشته و هم زبان اون قرارداد رو نمیدونه و با گرفتن پول صرفاً اون رو امضا میکنه. این پیمان در واقع قرارداد فروش زنش
به نوسفراتوه. پس اینجا مرگ و جبر توی یک ردیف قرار میگیرن و زندگی و اختیار هم توی یک ردیف دیگه. بریم جلوتر. این سایه رو اولین بار کجا دیدیم؟ همون اول فیلم. الن یک دختر نوجوانی که از عمق جانش آرزوی چیزی میکنه، لذت بی حد جنسی، و اینطور این موجود متعلق به نیستی و خیال بروز بیرونی پیدا میکنه. پروفسور اینجا میگه این ارواح شیطانی سراغ زنانی میرن که شهوت زیادی دارن و میخوان یه لذت بی حد و حصر از همخوابگی ببرن. توی این صحنه هم خود الن همین رو به شوهرش میگه، اینکه لذتی که نوسفراتو به اون چشونده از شوهرش تا به حال نچشیده. پس الن هم خودش دنبال جاودانه کردن لذت بوده. توی ادیان سنتی همیشه میل جنسی زنان به یه نیروی شر، به یه نیروی شیطانی ارتباط داده می شده، چیزی که به اسم گناه شناخته می شده. زن توی همخوابگی هم بهتر بوده نشون نده میل جنسی داره، بهتر بوده اون رو انکار کنه. اینطوری نشون میداده که زنی پاک دامنه. حالا چطور این فیلم از اون مفهوم سنتی گناه عبور میکنه و یک روایت جدید میسازه که به درد این روزهای ما میخوره؟ Come to me. پروفسور چندین بار از این حرف میزنه که باید با جنبه تاریک وجودمون مواجه بشیم، نباید اون رو نادیده بگیریم. یک جا توی مشاجره‌ای که با فردریک دوست توماس داره میگه این دیو رو باید اول به رسمیت شناخت، اول باید پذیرفت که این دیو وجود داره. ادیان سنتی سعی دارن این تاریکی رو به موجودی بیرون از ما نسبت بدن، به وسوسه‌های شیطون یا ارواح خبیث، چیزهایی که باید دائم سرکوبشون کرد و نادیده‌شون گرفت. طبق نظر سنت نباید باور کرد که این دیو درون خود ماست. اگر تو میل به گناه رو درونت میبینی، از نظر ادیان و فلسفه سنتی باید از خودت شرمسار باشی یا عذاب وجدان داشته باشی. اما فلسفه و روانشناسی امروز میگه این چیزی که اسم گناه روش گذاشتیم بخشی از طبیعت وجود ماست. ما نباید اون رو نادیده بگیریم، نباید سرکوبش کنیم. پروفسور هم دائم میگه باید بپذیریم این دیو وجود داره تا بتونیم باش گلاویز بشیم. با نیستی که نمیشه گلاویز شد. الن میگه نوسفراتو شرم و افسردگی درونی اونه که بیرون اومده و داره همه شهر رو نابود میکنه، چیزی که قبلا خوابش رو هم دیده و توی اون خواب خیلی هم خوشحال بوده از این وصلت. پس الن ابتدا توی اون مواجهه یاد میگیره باید اون نیمه تاریک رو، این زمینه مستعد انسانها برای گناه رو بپذیره که این امیال هستند و نباید نادیدشون گرفت و راهی باید پیدا کنه که چطور مهار اونها رو به دست بگیره. و راهی که پیدا میکنه ایثاره، فدا کردن همین بدن و میل جنسی برای یه هدف بزرگتر، برای نجات شهر. یعنی بدن زن که اینقدر ادیان سنتی بهش بدبین هستن، توی این فیلم مایه نجات شهر میشه. پروفسور به الن میگه تو ناجی ما هستی و فقط تو از پس این کار برمیای. پس تاریکی‌های وجود ما به ما زمینه‌ای برای رشد میدن. یعنی وقتی اون تاریکی‌ها رو میشناسیم میفهمیم بخش زیادی از وجود ما هست که زیر تاریکی مدفونه و با نور تابوندن به اون بخش‌ها میتونیم ظرفیت وجودی خودمون رو افزایش بدیم. الن اون چیزی که اون دیو میخواد بهش میده و تا سحر این دیو رو پیش خودش نگه میداره تا نور خورشید اون رو نابود کنه. یعنی به اون بخش وجود خودش نور میتابونه و تماما تبدیل به یک روح میشه. یعنی الن از خواست دیو برای پاک شدن خودش و برای پاک شدن شهر از وجود طاعون و مرگ استفاده میکنه. الن این دیو رو به رسمیت میشناسه ولی دوستش نداره، در حالی که آقای ناک هم این دیو رو به رسمیت میشناسه اما دوستش داره. به خدمت این دیو در میاد، اما الن به خدمت این دیو میرسه. این فیلم پر از قابهای زیباست، انگار هر کدوم یک تابلو نقاشی کلاسیکن، اما به نظر من از پس جنبه حسی این درام خیلی خوب بر نیومده. مخاطب رو اونطور درگیر نمیکنه که با توماس یا الن همدردی بکنن. بخشی از این قضیه هم به خاطر مفهوم پردازی های بیرون از داستانه، یعنی از دل داستان این قضیه بیرون نیومده. این تناقض های وجودی الن که از ابتدا دارم در موردش صحبت میکنم مانع از این میشه که مخاطب حس یک پارچه‌ای به این کاراکتر داشته باشه و با اون همزادپنداری تموم بکنه. فیلم به نظر من مثل یک فرد زیباست که توی یک تابوت دراز کشیده، یک مرده‌ای که حسی رو
منتقل نمیکنه. شما به این نمای زیبا دقت کنین، خیلی چشم نوازن اما نمیتونن تارهای دل ما رو بلرزونن و ما رو نسبت به سرنوشت این آدما حساس بکنن. نظر شما چیه؟ شما با این فیلم ارتباط حسی برقرار کردین؟ اگه آره توی قسمت کامنت ها بگین چه چیزی از این فیلم براتون جذاب بوده. ممنونم این ویدیو رو تماشا کردین. دمتون گرم که کانال سینمازیست رو دنبال میکنین. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.